وقتتان آخر عزیزان، حالتان چونه؟ ما حالم خاص نیه، فر ناراحتم، فر دلگیرم، فر عصبانیم. چنی گنه وقتی هایده پشت فرمان تماشا که دنیا او ماشین نوای نگده شیشه ده خوار یا جارو بار درگه واقعی این جلد پفکه این جلد چیپسی که خواردیه فرده دنو خیاوان یا داری چنجک تقنی پوستگی فرده دنو خیاوان یا داری سیکار کشی تا سیکارگی فرده دنو خیاوان. عزیزان و خدای بجز بیشعوری هیچ چشتیگ نیه. بعد ادعا که میشیم ارای چه شرگمان کسیفه لجیه که کاره بکی ای نایلونه لو گجه فروشن یه نایلون آشغال را نام ماشین وصلش بود دقیقه دندگت خدا زانه من سال هاست داره میکاره کم رفیقین مشکشتی زانن بایم لجیه که کاره بکی من این نایلون آشغال بسینیم آشغال دام بخیرین نو یه تا شرگمانش کسیف نکی باید لخومان شروع بکیم عزیزم. بعضی از دوستان گفتن آقای صفامنش عصبانی نشو، با عصبانیت چیزی درست نمیشه، لبخند بزن که حرفات کارایی بیشتری داشته باشه. چشم. عزیزان لطفاً شیشه رو پایین ندید و آشغالتون رو بیرون نریزید. به جای این کار معذرت میخوام، خیلی عذرخواهی میکنم، یه نایلون بگیرید، مخصوص همین کار سوپرمارکت ها دارن، لوکس فروش ها دارن، اینو زبالاتون رو بریزین داخل همین نایلون و اون وقت نایلون رو بریزید داخل سطل زباله تا چهره شهرمون کثیف نشه. خوبه جوری؟ یعنی اقره عصبانیم لدست او کسیلی که کاره کن خدا وکیل بعضی وقت روشون ما جهنم حسین صفامنشم بش مخوار در ماشنگه وار بکن بار من خوار به هنجن میانم یک آی او کسی که کاره که درم مشتار دم بی اگر یه در ماشنگه واپی دی حسین صفامنشو یخت گرد ناراحت نید.